Christian Lord, guide my hand! I've abandoned my boy! یه بازیگر هست که وقتی روی پرده ظاهر میشه دیگه خبری از بازیگری نیست. انگار داری زندگی یه آدم واقعی رو نگاه میکنی. دنیل دی لوئیس، کسی که برای هر نقش عملاً زندگیش رو فدا میکنه. امروز میخوایم راه و روشش رو ببینیم، از متد اکتینگ تا لحظه هایی که مرز بین بازی و زندگی محو میشه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، چون قراره راجع به خبری صحبت بکنیم که کارنامه هنری دنیل دی لوئیس رو تغییر میده. بذارین اول یک چیز رو روشن‌تر کنیم. متد اکتینگ یعنی چی؟ یعنی بازیگری که از تکیه کلام و ژست فراتر میره. بازیگر تلاش میکنه نه فقط نقش رو اجرا کنه، بلکه به اون تبدیل بشه. نمونه بارز دنیل دی لوئیس در فیلم مای لفت فوته. ماها روی ویلچر موند، حتی پشت صحنه هم جدا نمیشد از نقشش، طوری که تیم تولید مجبور بود باهاش مثل یک آدم معلول واقعی رفتار کنه. این یعنی فرو رفتن در نقش تا آخرین حد. ما مکتب‌های بازیگری دیگه‌ای هم داریم که هر کدوم فلسفه خاص خودش رو داره و بازیگرهای درخشانی که با این مکتب‌ها ایفای نقش میکنن. مثل سبک استانیسلافسکی، پایه‌گذار بازیگری مدرن و تمرکز روی تحلیل روانی نقش و حافظه احساسی که بازیگرهای اصلیش مریل استریپ و توی بازیگرهای ایرانی میتونیم پرویز پرستویی رو مثال بزنیم. در متد اکتینگی که تعریف کردیم میتونیم دنیل دی لوئیس، آل پاچینو و از بازیگرهای ایرانی نوید محمدزاده رو مثال بزنیم. ما مکاتب دیگه‌ای مثل مایزنر داریم که میتونیم ساندرا بلوک، جف گولدبلوم و صابر ابر رو توشون مثال بزنیم، یا مکتب برشت، هلن ویگل و کوین اسپیسی رو مثال بزنیم و از بازیگران ایرانی رضا کیانیان، یا مکتب چخوف، روان فیزیکی، جانی دپ، آنتونی هاپکینز و هدیه تهرانی رو داشته باشیم و مدرسه انگلیسی که خودش سبک جداییه که علی نصیریان رو در ایران با این مکتب میشناسیم و مدرسه فرانسوی که جولیت بنوش و باران کوثری رو میتونیم توی این مکتب برای مثال بررسی بکنیم. و خبر خوب اینه که قراره برای هر کدوم از این مکتب‌ها یه ویدیوی جدا بسازیم با مثال‌های سینمایی و پشت صحنه‌های جذاب. پس اگر به دنیای بازیگری علاقه داری، حتما سابسکرایب کن تا این ویدیوها رو از دست ندی. مای لفت فوت محصول سال 1989. این فیلم اولین اسکار جناب دی لوئیسه. وقتی به بازیش نگاه میکنید نمیتونید بگید این صرفاً اجراست. هر نگاه، هر حرکت عضله انگار درد واقعی رو منتقل میکنه. احساس و بدن با هم حرف میزنن. نه دیالوگ، نه ژست نمایشی. همه چیز رو داره زندگی میکنه. به نظرتون این سطح از فداکاری برای یک نقش قابل تحسینه یا خطرناک؟ یعنی بازیگر باید تا این حد زندگیش رو در نقش بگذاره یا این کار اشتباهه؟ The Last of Mohicans سال 1992. نقش هاوکآی 3 سال بعد. اینجا متد فیزیکی رو میبینیم. ماها زندگی در طبیعت، یاد گرفتن شکار با سلاح‌های قدیمی، خوابیدن روی زمین، دنبال کردن رد پا. وقتی فیلم رو می‌بینیم با یه مرد بومی آمریکایی روبرو میشیم، نه یه بازیگر انگلیسی که گریم شده و لباس‌های بومی آمریکایی پوشیده. و فیلم گنگز آف نیویورک سال 2002 همکاری با اسکورسزی و خلق بیل قصاب، یکی از مخوفترین ضد قهرمان‌های سینما. دی لوئیس لهجه، ایما و اشاره و ریتم صحبت رو ماها تمرین میکنه. حتی در صحنه‌ها با چاقو کار میکرده و گاهی هم زخمی میشده. حضورش توی فیلم مثل یک نیروی تاریک و کنترل شده است. شخصیتیه که بیشتر از خود داستان در ذهن میمونه. و میرسیم به فیلم There Will Be Blood محصول سال 2007.
این فیلم رو خیلی از منتقدها نقطه اوج دنیل دی لوئیس میدونن. دنیل پلینویو مردی جاه طلب، خودمحور و تا حدی هیولاگون است. بازیش یه سفر روانشناختیه. هر نگاه، هر مکس انگار لایه‌ای از روح این مرد رو جدا میکنه. این فیلم برای دی لوئیس دومین اسکارش رو میاره. و نقدهای مثبت ناشی از همون درک عمیق نقش و تسلط بر بیان درونی شخصیته. و میرسیم به سال 2017 فانتوم ترید، یک چرخش کامل. بعد از سالها بازی در نقش مردان خشن و جاه طلب، این بار با طراح لباس وسواسی، ظریف و کنترل جویی روبرو میشیم. دی لوئیس این بار وسواس ظریف یک هنرمند دقیق رو نشون میده. ماها دوخت یاد گرفت، با بافندگان کار کرد، به جزئیات پارچه و لمس‌ها دقت کرد. این انعطاف پذیری اثبات کرد که اون فقط یک نوع بازیگری نمی‌کنه. اون هنر تبدیل شدن به هر چیزی رو بلد بود. بعد از این فیلم او از بازیگری خداحافظی کرد. و حالا همون خبری که اول قولش رو دادیم، پروژه انمنی یا شقایق. این فیلم اولین تجربه کارگردانی پسر دنیل دی لوئیسه، رونان دی لوئیس. و خود دنیل در نقش اصلی برمیگرده. داستان درباره دو برادره که یکی در انزوا زندگی میکنه و دیگری در شهر و بعد از سالها دوباره همدیگر رو پیدا میکنن. فیلم فضای تاریک و روانشناختی داره و خیلی ها میگن میتونه نامزد جایزه اسکار بشه. بازگشت دی لوئیس بعد از 8 سال سکوت با این فیلم شاید یک بازخوانی کامل از مسیر هنریش بعد از خداحافظیش باشه. یا شاید اون خداحافظی با شکوه رو زیر سوال ببره. شما چی فکر میکنید؟ خب حالا نوبت شماست. کدوم یکی از این نقش‌ها به نظرتون موندگارتره؟ و آیا فکر میکنید با شقایق دوباره جایزه ها به سمتش برمیگردن یا خیر؟ نظر شما خیلی برام مهمه. توی کامنت ها بنویسید، چون قراره توی ویدیوهای بعدی راجع به بهترین نظرها با هم صحبت کنیم. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره. ممنونم که تا این لحظه همراه بودید. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.